در شاهنامه بعضی سرنوشت‌ها با تصمیم‌های بزرگ عوض نمی‌شوند، با یک مکث کوتاه می‌شکنند. سیاوش نه شمشیر کشید و نه فریاد زد، او فقط به موقع سکوت کرد و در کاخها سکوت هرگز بی‌طرف نیست. کیکاووس تنها نبود، اما احساس تنهایی می کرد. وقتی سیاوش وارد تالار شد، پدر به قد و قامتش نگاه کرد و گفت: وقتی رفتی کودک بودی، حالا مرد برگشته ای. سیاوش نگاهی به پدر کرد و گفت: مردی اگر به سال باشد هنوزم راه زیادی دارم. کیکاووس گفت: رستم تو را به سخن کوتاه عادت داده. سیاوش لبخندی زد و گفت: رستم به من آموخت در میدان شمشیر زودتر از زبان حرف میزند، اما در کاخ زبان برنده تر است. کیکاووس نگاهش کرد و گفت: پس با این اوصاف چه خواهی کرد؟ سیاوش گفت: خواهم دید و اگر لازم شد خواهم ایستاد. پدر آهسته گفت: ایستادن همیشه به معنای درست بودن و برحق بودن نیست. چو فرزند را باشد آیین و هوش، گرامی به دلبر چه ماده چه نر. در کاخ همه چیز به ظاهر آرام بود، اما زبانها بیکار نبودند. در بزمی یکی از بزرگان گفت: سیاوش کم حرف است. کم حرفها یا بسیار می‌دانند یا چیزی را پنهان می‌کنند. دیگری گفت: یا شاید هم هنوز نمی‌دانند که اینجا سکوت امنیت نمی‌آورد. سیاوش اینها را شنید، اما گفت: شنیدن همیشه دعوت به پاسخ نیست. سودابه نزدیک سیاوش آمد و این بار بی مقدمه گفت: سیاوش تو مرا نادیده میگیری؟ سیاوش با احترام گفت: سودابه من حد نگه می‌دارم. و سودابه با ناراحتی گفت: حد وقتی است که خطری باشد. سیاوش با تکان سر تأیید کرد و گفت: دقیقاً. سودابه چند قدم نزدیک شد، اما ایستاد و این چنین گفت: در این کاخ همه چیز قانون ندارد. سیاوش گفت: پس آدم‌ها باید قانون خودشان باشند. سودابه لبخندش را جمع جور کرد. ز گفتار بد دل به رنج آورند، خردمند را پند بس پرورند. سودابه ادامه داد: سیاوش تو به من بی اعتماد شده ای. سیاوش گفت: اعتماد بی پایه بی احتیاطی است. سودابه گفت: پس به چه اعتماد داری؟ سیاوش گفت: به کاری که اگر پدرم دید شرم نکنم. سودابه برای نخستین بار صدایش لرزید و گفت: همه چیز برای پدرت نیست، پس من چه؟ سیاوش گفت: اما همه چیز من به او برمیگردد. سیاوش شبها بیدار می‌ماند و با خود فکر می‌کرد: اگر بگویم نام‌ها می‌سوزد و اگر نگویم خودم می‌سوزم. و باز همان فکر به سرش خطور می‌کرد که سکوت کم هزینه تر است.
ز خاموشی آید بسی درد و رنج، چو گفتار ناید به هنگام به گنج. سودابه نه عاشق بود و نه دیوانه، او فقط از سمت یک جوان تحقیر شده بود و در کاخها تحقیر به آسانی بخشوده نمی شوند. با خودش گفت اگر او مرا نخواست و کنار زد باید دلیلش چیز دیگری باشد و اینگونه دروغ لباس منطق پوشید. کم کم در کاخ زمزمه هایی به گوش می رسید. یکی می گفت شنیده ای؟ دیگری نه ولی حدس می زنم. سومی حدس و گمان کافی است. و کاخ پر شد از حدس و گمان و پچپچه های آدمیان. شبی کیکاووس سیاوش را به حضور خواست و با صدایی خسته گفت دلبندم، پسرم، سخنهایی به گوش می رسد. می گویند تو حد را شکسته ای. سیاوش آرام جواب داد پدر، من اتفاقاً حد را نگه داشتم و باید سکوت را می شکستم که. پدر با اندوهی عمیق نگاهش کرد. پس چگونه بیگناهیت را ثابت می کنی؟ سیاوش بیدرنگ گفت با همان چیزی که دروغ از آن می ترسد. به آتش سپارم تن خویش را که داند جهان پاکی اندیش را. آن شب همه چیز آماده شد، نه برای جنگ بلکه برای داوری. صبح روز بعد کاخ زودتر از همیشه بیدار شد، نه با آواز و هیاهو بلکه با انتظار. سیاوش در میان تالار ایستاده بود، نه دست بسته و نه آزاد. کیکاووس نگاهش نمی کرد. یکی از موبدان آرام به کیکاووس گفت شاهنشاها، اتهام سنگینی است. کیکاووس با اندوه گفت سنگینی اتهام کمتر از سنگینی تردید نیست. سیاوش سر را بلند کرد و گفت اگر تردید از من است بپرسید، اگر از سکوت من است بشنوید. کسی جواب نداد و همین سنگین ترین پاسخ بود. چو داور به دل شک درآید بسی، نه حق ماند آشکار و نه نارسی. سودابه با چهره‌ای نه خشمگین و نه گریان پیش آمد و به کیکاووس گفت من از تو عدالت می‌خواهم. سیاوش نگاهش کرد با خشم و با ترحم و با سردی گفت عدالت اگر پیش از داوری حکم کند نامش چیز دیگری است. سودابه گفت سیاوش، تو مرا به دروغ متهم می‌کنی؟ سیاوش نه، من خودم به سکوت متهمم. سودابه برای لحظه‌ای ساکت شد و گفت سکوت گاهی بدتر از 1000 دروغ است. سیاوش گفت اما دروغ همیشه بلندتر شنیده می شود. دروغ آتشی است اندرون سخن، چو افروخت سوزد همه انجمن. کیکاووس دستور داد تا همگان تالار کاخ را ترک کنند. برای پادشاهی چون او این روایت ها بسی سخت و جانکاه بود. تالار خالی شد. کیکاووس ماند و سیاوش. کیکاووس گفت پسرم، میدانی چرا اینقدر قضاوت سخت است؟ سیاوش گفت چون حق همیشه تنهاست. کیکاووس آهی کشید و گفت اگر پادشاه نباشم پدرم
و اگر پدر نباشم پادشاهم. یک طرف پسرم، عزیز جانم، و طرف دیگر همسرم. مرا دردی است اندر دل، اگر گویم زبان سوزد، وگر پنهان کنم ترسم که مغز استخوان سوزد. سیاوش گفت پدر، من نه از پادشاهی می ترسم نه از پدری، از تردید تو می ترسم. کیکاووس گفت و من از اشتباه. پدر گر خطا کرد و فرزند سوخت، ز هر دو جهان آتشی برفروخت. شب ساکت بود نه مثل شبهای پیش. سیاوش نشست و به خودش گفت اگر فردا نامم پاک شود دلها چه؟ اگر جانم بماند سرنوشت چه می شود؟ او به یاد رستم افتاد که می گفت راه درست همیشه راه امن نیست و برای اولین بار ترسید، نه از مرگ، از بی‌عدالتی. کسی کو ز راه خرد بگذرد، ز بیم و ز اندوه کمتر خورد. سودابه تنها نشسته بود، نه پیروز نه آرام، مضطرب و آشفته از آتشی که خود برافروخته بود. با خودش گفت اگر حق مطلب پدیدار شود، اگر کیکاووس از سیاوش بگذرد، من چه می شوم؟ و این پرسش جواب نداشت. او فهمید که بازی دیگر از دستش در رفته. روز بعد کیکاووس در تالار در برابر همه گفت نه من می توانم بی دلیل فرزندم را محکوم کنم، نه می توانم تهمت را نشنیده بگیرم. و سکوت در تالار حکم فرما شد. پس راهی بگویید که دروغ تابش را ندارد. همه به سیاوش نگاه کردند و او قدم جلو گذاشت. سیاوش گفت آتش. یک کلمه، اما همه چیز لرزید. کیکاووس گفت میدانی چه میگویی؟ سیاوش میدانم که آتش با دروغ سر سازگاری ندارد. به آتش سپارم تن خویش را، که داند جهان پاکی اندیش را. کاخ در سکوت و بهت فرو رفت و این شب آخرین شبی است که سیاوش با نام متهم می‌خوابد. قسمت بعد جایی آغاز می شود که پاکی باید از میان آتش بگذرد. عزیزانم، اگر این روایت جایی در دلت پیدا کرد، اگر لحظه‌ای با نفس سیاوش نفس کشیدی، این قصه را به کسی بسپار که میدانی معنای سکوت و اتهام را میفهمد. و اگر دوست داری ادامه این راه را کنار هم بشنویم، می توانی همراه وقت داستان بمانی تا در قسمت بعد وقتی که پاکی از میان آتش می گذرد تنها نمانی. تنتون سالم، لبتون خندون، شبتون خوش.